ببخشید. سلام علیکم. به به، چه خبره؟ تو بعد ازدواج خیلی تغییر کردی. اولا علیک سلام. دوما برعکس تو اصلا تغییر نکردی. همون حنایی بودی که هستی. خب معلومه. من چرا افسرده بشم؟ از شرش راحت شدم. یه چیزی رو بهم بگو. همیشه یادم بود که وقتی دیدمت ازت بپرسم چی تو شهرزاد دیدی؟ منظورم اینه که در مقایسه با اسین کجا؟ شهرزاد کجا؟ فکر کنم بستگی به سلیقه آدما داره، نه؟ تو دنبال عیبای شهرزاد بودی ولی من نه. فکر کنم هنوز تو حال هوای ماه عسلی. تو این دوران همه خوب به نظر میرسن. منم خوشحال بودم. اما وقتی کم کم با چشمه خودم بدبینیاشو دیدم و اون همه سختگیری، بعدش فهمیدم. تازه یادم افتاد. ولی تو باید بسازی، نه؟ ازدواج دومته. مجبوری بسازی و کوتاه بیای. تو که ازدواج میکنی؟ دوست دارم ببینم که عاقلانه پیش میری یا نه. کاری که تو ازدواج اولت نکردی. خیلی زود ازدواج میکنم، اونم با یه آدم محشر. نمیپرسی کیه؟ اگه اینقدر علاقه داری خب بگو. اسین. به هر حال تو از غذات لذت ببر. من فقط اومده بودم وقتمو بگذرونم. واسه اسین یه هدیه سفارش دادم. فکر کنم دیگه آماده است. فعلا با اجازت.